برادران عزیز و گرامی، حقیقتاً وقت خیلی نزدیک است، ولی من به طریق یک سؤال برای شما یک صحبتی دارم. اگر برادران عزیز و گرامی از همه شما سؤال کنند کدام نعمتی هست که خدا به شما داده است و در بین اون دادگی های خدا با ارزشترینش همون است، کدام نعمت خدا وقتی نصیب شما شد و در بین اونها قیمتترین همون نعمت کدام است؟ برادران عزیز، الله مهربان در سوره مبارکه ابراهیم آیت 34 میگد و این تعد نعمت الله لا تحصوها. الله را ببینین، ماها را کم ترک با یک بیاد ما میاره که به پروای بد نباشیم، به اهمیتی بد نباشیم. خداوند میگد آنقدر نعمت برای تو دادم که با سوادترین همین مردم تاجیکستان اگر بیاریم نعمتهای خداوند حساب کردن میتواند. کجا از نعمت بیرون حتی همین نعمتهایی را که در خود بدنهای ما و شما هست همین را حساب کردن میتونیم. پس برادران عزیز و گرامی، همین است که حبیب خدا گفتند عملهای شما را جنت نمیبرد. گفتن حضرت خود شما را هم عملهاتون جنت نمیبرد؟ گفت خود من هم عملم جنت نمیبرد، مرا رحمت خدا به جنت میبرد. زیرا در عوض این قدر نعمتی که خدا داده است برادران عزیز، به عبادت اینها را ما به جا آوردن نمیتونیم. پس وقتی که نعمت هایی که خداوند برای ما و شما داده بوده است به عدد بوده است، در حساب اونها ما و شما که لال ماندگیم حساب کردن نمیتونیم. پس سوال همین است، با ارزشترین نعمت در بین این نعمت هایی که الله بر ما داد چی هست؟ شاید برادرای عزیز جوابها هر گونه باشد. ممکن شخصی گوید که فرزند بهترین نعمت خداست، شاید نفر گوید مال و ثروت بهترین نعمت خداست، شاید دیگر آدم پیدا شود گوید که تن صحت بهترین نعمت است، شاید کسی دیگر پیدا شود گوید زیبایی که خدا به انسان داده است بهترین نعمت است. خلاص هر کی یک چیه میگوید، ولی بعد نعمت اسلام برادران عزیز بهترین نعمتی که خدا به انسان داده است این وقت است. وقت. شاید برادران عزیز وقتی که من وقت میگم، ولی توغرل میگه بینای طاقتم را سوخت توغرل مصرعی بدیل. توغرل میگه همین مصرهای بدیل میگه تماما حیات ما دیگرگون کرد، مقصد جگرها ما سوزان. بنای طاقتم را سوخت توغرل مصرعی بدیل که طاق عمر گر بیش است ممکن نیست تعمیرش. یعنی مساله هایی که عمر می سازند برادر عزیز، اون مساله ها یکی همون وقت است. شاید برادر عزیز وقتی گپ درباره وقت می روه ممکن که نه آنقدر جالب باشد، نه آنقدر برای شما پسند باشد. برای چی؟ برای که شما به قدر همون وقت نمی رسید. وقتی که شما به قدر وقت نمی رسید، ارزش وقت که نمی دانید، حتی در گیردش صحبت هم بسیار
بی تأثیر میماند. ولی برادرای عزیز، علما چگونه حضرت داملا از آیت‌های قرآن، کلمه‌های قرآن، حرف‌های قرآن برای ما و شما بیان کردن. علما میگن در قرآن 74 جا خداوند با شب قسم خورد، 54 جا با روز قسم خورد. ببینید خداوند میگه واللیل اذا یغشی والنهار اذا تجلی. خدای مهربان میگه والضحی واللیل اذا سجی. خدا میگه والفجر. خدا میگه ولیال عشر. خدا میگه والعصر. ببین خداوند با چیزهای قسم میخورد که اونها ارزش دارند. الله را ببین با وقت قسم میخورد که این شب و روز، این زمان، اینها ای وقت عبارتند. زیلی هاست برادرای عزیز، شاید که ما باز تکرارم شود، ما به قدر وقت نمیرسیم. آیتی هست برادرای عزیز در سوره مبارکه مؤمنون، آیت 99 و 100. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعوني لعلی اعمل صالحا فيما تركته كلا انها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون. صدق الله العظیم. برادرای عزیز، وقتی خدای مهربان جان ما را میگرفته است، معنای آیت همینه. وقتی که دیگر ما بی جان میشویم، وقتی که الله دویم باره جان در ما بر میگرداند، ما از خدای مهربان چی خواهش داریم؟ میگیم خدای مهربان رب ارجعونی، ما را یک بار دیگه به دنیا بر نمیگردانی. برادر عزیز، این دنیا چی دارد که ما برای این از خدای مهربان بازگشت دویم باره داریم؟ ولی در یک حدیث خواندم که بغیر شهید هر کسی رو که میگفتن که دویم باره میخوای که دنیا برای، میگفته است نمیخواهم. میگفتن برای چی نمیخوایی؟ میگفته است اگر 100 سال که معیشت کنیم، سکرات مرگ دهان ما را تلخ کردگی ای. یعنی آن مشکلاتی را که ما در حالت مرگ کشیدگیم، هیچ وقت بازگشتی به سوی دنیا دیگر نمیخواهیم. ولی حضرت مولوی خدا رحمت کند جنونی را میگه همه لذات این فانی به می خوردن نمی ارزد. می برادرای عزیز، این می که امروز مردم دیوانه کرده یا درآمد پولش برای مثال بعضیا بسیار فایده‌ناک بعد است، مراد از این می این نماز است، مراد از این می این محفل های خیر است. همه لذات این فانی به می خوردن نمی ارزد. نباشد نشعه وصلش به یک سوزن نمی ارزد. به جان پیوند نمرود است، راحتگاه فرعون است، به نزد عاشقی صادق به یک ارزن نمی ارزد. حضرت عبی چی میگه؟ که من زین رنج دنیا میکشم از بحر دیدارش، وگرنه این به یک دم بزمی چون کندن نمی ارزد. همه این مهنتی من برادرای عزیز میگه به خاطر اون است که با دیدار الله برسم، و الا همه دنیا را با تمام لذتش جمع کو به یک بزمی جان کندن نمی ارزد. این ارزش هم یک جان کندن ندارد. پس برادرای عزیز، از خداوند برای چی این بنده طلب میکرده؟ اینجا میگه لعلی اعمل صالحا فیما ترکت. خدایا من در دنیا در وقت بسیار به اهمیتی کردم، در وقت تماما اهمیت ندادم. میخواهم که همون به اهمیتی هایی را که در دنیا کردم، وقت های بیهوده را که گذرانیدم، میخواهم جبران او را با عمل صالح بگردانم. میخواهم که عمل های صالح کنم. میخواهم پایبند زیادتر حسنات شوم تا در پیش تو آمده و از اهل خجالت نباشم. این خیلی آیت ها برادرای عزیز در قرآن خیلی زیاد است. و انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول ربی لولا اخرتنی الى اجل قریب
فاصدق واکن من الصالحین ولا یؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبیر بما تعملون. از سوره مبارکه منافقون. بین اینجا دم مردک زارا میکرده خدای یک تکاملش در دنیا کی مانده است، وقتی پیش خدا کی میرفته است زارا میکرده است، میدیده است که دیگر از این ممسیکی و از این مقصد دستی بیچاره را نگرفتم، زارا میکرد خدای بگردانم باز پس برم تا که همون مال ما در راه خدا صرف کنم، بگردان تا برم عمل صالح کنم. همه این آیت ها برادر عزیز دلالت به بزرگی وقت میکنه، دلالت به بزرگی وقت. اینجا برادرای ما درباره آیت های قرآن گفتن. من دیروز برادرای عزیز اکای پیش خودم همه تلفن سکوندمیر دارد کو ثانیه را حساب میکنه 1 2 3 4 5. به خدای مهربان قسم که من خودم یک تخمین کنم همون سکوندمیر شاکر جخیدم گفتم که در 1 مینوت من چند بار این سوره فاتحه را خواندم میتونم. همون را زیر کردم. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. خب آمدم ولا الضالین آمین خواندم، باز خواندم. در 1 دقیقه برادرای عزیز 5 بار سوره فاتحه خواندم. علما میگن در 1 سوره فاتحه را خواندن 600 ثواب است. تصور کن در 1 دقیقه 5 بار 3000 ثواب در 1 دقیقه. ببینید چقدر ما اهمیت نمیدیم. 1 دقیقه در آدم میتواند 3000 ثواب صاحب شود. بهترینی یا گویم از همه حمدی که نزد خداوند محبوب و بالاست کلمه لا اله الا الله در 1 دقیقه تا 50 بار 60 بار بگو. همچنان تخمین کردم 15 بار سوره اخلاص در 1 مینوت خواندم. برادر عزیز ما میتونیم اینا بین 45 میشود 5 مینوت دیگه مونده است ای کی میشود گفتم کی میشود قد میگذرونیش. اگر هم 5 دقیقه ده تا اگر از امینا از ذکرها اگر بگذرانی بین چقدر ثواب دیگر در رمضان جمع میشه. زیلی هاست برادرای عزیز وقت بسیار. حتی حسن بصری یک سخن زیبا داره میگه وقتی که آفتاب روشن میشید است روزی نو که می آمده است میگه همین روز به آدمی زاد میگفته است ای فرزند آدم من شاهد همه کارهای تو هستم، پایبند کارهای خوب شو تا زیرا اگر من رفتم دیگر بازگشت ندارم. حقیقتا برادرای عزیز وقت کشتن وقت گذرانیدن راهش زیاده ولی وقت زنده کردن راه نداره. وقت کشی آسانه ولی وقت زنده کردن نیست برادرای عزیز و گرامی. یک قصه شیخ سعدی میارد میگد ز عهد پدر یاد دارم همه که باران رحمت بر او هر دمی. در آوان طفلی لوح و دفتر خرید ز بهرم یکی خاتم زر خرید. شیخ سعدی میگه خدا که پدر ما رحمت و مغفرت کنه درس ما گرفت میگه و بردکم مقصد بازار کتابم خرید لوازمات مثال تعلیمی را گرفت حتی یه لوح هم برای قرآن خوانیم گرفت. ولی دادرای عزیز ما و شما عجیب شدگیم همین قدر از قرآن خوانی دور شدگیم نمیدانم برای چی سببه که شما قرآن نمیخوانید. یک نفر میگه نزد حضرت انس روایت میکنه میگه یک کس پیغمبر گفت هل تزوجت زن گرفتی؟ گفت والله لا. گفت ما اتزوج به حضرت قسم به بزرگی خدا زن ندارم یکی یگان مالی ندارم زن بگیرم. برادر از پیغمبر چیز گفت الیس لک قل هو الله احد. گفت سوره قل هو الله احد میدونی؟ گفت بله.
گفت ثلث القرآن، این سیاق قرآن است. گفت الیس لک اذا جاء نصر الله و الفتح، سوره اذا جاء را میدانی؟ گفت میدونم. گفت ربع القرآن، این چهارک قرآن است. همچنان گفت سوره کافرون میدانی؟ گفت میدونم. گفت ربع قرآن است، چهارک قرآن است. گفت سوره اذا زلزلت هم میدانی؟ گفت میدونم. گفت این از چهارک حصه قرآن است. بعد حضرت آخر گفت تزوج، زن بگی. مقصد زیاد که سوره قرآن، زیاد که تلاوت قرآن، یعنی از مال از زن و ای فرزند ده گفت تلاوت قرآن مهمتر است. برای می برادری عزیز، این قرآن خواندن یا قرآن تعلیم گرفتن این یگان زیان و ضرر به جامعه ما، به یگان سیاست ما نداره. های قرآن خواندی در حق جان دعا میکنی، برکت قرآن است که الحمدلله این ملک بین تنجی شوی، آماری شوی، اخلاق خوب شوی، همه ایو هم از طفیل قرآن هم است برادر عزیز. برای همین شیخ سعدی گفت همین را خرید داده کم، یک انگشتری قیمت من خرید. بدر کرد ناگاه یک مشتری، به خرمای از دستم انگشتری. یک آدمی هوشیار به دست دیده در دست شیخ همین یک انگشتری قیمت است. یک دانه که خرما را آورد دادش، گفت بچه‌ام بگیره مرا انگشتری را. میگه انگشتری را دستم گرفت، چون نشناسد انگشتری طفل خور، چون نشناسد انگشتری طفل خور، لبای با شیرینی از وی توانند بود. با شیخ سعدی گفت وقتی که من که کودک مقصد طفل چی میدونه انگشتری چی است، چی مقدار ارزش داره، با یک دانه شیرینی انگشتری را مرده گریب بر رفت. لیکن مقصد حضرت چی است؟ تو هم قدر عمر خود نشناختی. ببین تو هم قدر عمر خود نشناختی که در عیش شیرین برانداختی. میگه شما هم میگه همین خیل، شما هم رنگ همون کودکی که انگشتری را قدرش ندانست، شما هم به قدر همین عمرتان، به قدر همین وقتان نرسیده، نشناخته. زین لحاظ برادرای عزیز، اکو در این نسبت صحبت ها زیاد است. از این لحاظ من انشاءالله امیدم همینه که شما به قدر همون وقتی که میگن خب انشاءالله شما میرسین، احترامی مثال به وقت دارین، قدر وقت میکنین و در برابرش خدا خواهد شما نزد خداوند پاداش و ثوابتون میگیرید. برادران، من پیش از آمدنم ای سحر همین قدر زنگ های زیاد شد که تمام مهاجر مسافرهایی که داریم در بیرون تاجیکستان همش خواهش کردن در حق من دعا کنین. آدمایی که اعتکاف شیشتن بیچاره همش خواستن که در حق من دعا کنین. اینجا در مکه داملا از نام یک مادر بیمارم گوشزد کردن که و یک چیزی دیگر عجیب گفتن. یک 3 زنک زنگم زد، گفت داملا مقصد ما همین صحبت ها را خیلی مردم از اینترنت ها و دیگر قدی گوش میکنن. گفت ما زن دیمیم، همین مردکایی که زن دیم گرفتگی هم بگینشون که عدالت هم جاری کنن، در حقشون دعا کنین. که مقصد ما زن دیمیم تماما دیگر یگان سراغ پای نداره. از این لحاظ گفت در حق همه همین ماها هم دعا کنن. گفته خدای مهربان همه برادرایی که درخواست دعا کردن تمنیات و مقصودهاشون خدا حاصل کنه و این محفل چی محفل خیری هست. خدای مهربان آن پاداش اجرهایی که در داخل این است برای همه شما الله مهربان نصیب بگرداند. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین. آمین. اینجا پیش شیشتنم همین شانه ما براوردم، ریش ما شانه کامو من تا نگاه کم اینجا مردکوی بیریش بسیار بوده. گفتم یکی خدای دادیشون میدروره یا حواسشون میکنه که همین ریش شانه کردن یگان تاکید که خداوند خی بریش شیده باشین ریشاتون مونین. یا هم انشاءالله پیروی از سنت پیغمبر مونه، این محبتی به پیغمبر خدا ہے انشاءالله.